الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز، شنوندگان گرامی، توحید بر چند قسم است. این ابتدای کلمه این درس می باشد. توحید یک نام به مثل در دین خدا هست. توحید دینی همه پیغمبران است. توحید دین آدم و نوح و ابراهیم و موسی و عیسی و محمد علیهم الصلاة والسلام می باشد. و این توحیدی که انبیا پیغمبرها سر آن بود و دعوت به آن می کردند، مثل که نماز مقصودش آن نماز می باشد که پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم کرده بود و انجام می داد، توحید هم آن معنایش مراد هست که پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم سرش بود، نه آن توحیدی که به نزد مردم ها و به عقلهای مردم ها است. توحید عبارت از این می باشد که عبادت رب العالمین. توحید چی هست؟ عبادت الله وحده لا شریک له. خاطری همین همه پیغمبرها برای اقوام خود همین را می گفتند: اعبدوا الله ما لكم من اله غیره. عبادت معبودی بر حق را کنید، ندارید غیر از او معبودی بر حق دیگر. توحید عبارت از چی می باشد؟ توحید حقیقتش چی هست؟ عبادت رب العالمین و وحدانیت خداوند متعال به طور سوره فردانیت است. این توحید سه بخش دارد و سه نوع می باشد. باید خود را به این انواعی که در توحید آمده خود را بفهمانیم که چی هست. نوع اول توحید ربوبیت است. این تقسیم که توحید بر سه قسم هست، یک تقسیمی هست که علمای اسلام از امام طحاوی گرفته تا امام منده تا امام البغوی تا امام ابن جریر الطبری تا غیره از علما ذکر کردن به دلالت استقرایی که در کتاب و سنت آمده. چنان که فقها گفته واجبات و فرضهای نماز دو قسم هست: شرطهایی هست، ارکانهایی هست، واجباتی هست. به همین طور علمای عقیده، علمای توحید نظر کردن در قرآن و سنت، دیدن به دلائل آیات مختلفه که توحید سه بخش دارد و سه نوع می باشد. نوع اول توحید ربوبیت و آن هم توحیدی است که کفار قریش و غیره از در زمان پیغمبر به آن اقرار و اعتراف می کردند. ولی با این حال
اقرارشان آنان را در اسلام داخل نکرد، بلکه رسول الله صلی الله علیه و سلم با آنان در راه خدا به جنگ پرداختند و خون و مال و جان آنان را حلال فرمودند. و این توحید با رب تعالی در افعال اعمال اوست. خالق اوست، رازق اوست، مالک اوست، متصرف در کون، در آسمان و زمین اوست. اگر کسی گوید که چی دلالت داری که مشرکهای زمانه قریش و مشرکهای زمانهای مختلف به این نوعی از توحید اقرار دارند، ما میگوییم ای برادران و خواهران مهربان، قرآن را میخوانید، ببینید ترجمه آیاتهای کریمه را خوب فکر کنید، به طور سنجیده بخوانید که پیغمبرها برای قومهای خود چی میگفتند. رب العالمین فرموده ولئن سألتهم، اگر تو از آنها پرسان کنید، من خلق السماوات والارض، کی پیدا کرده آسمان و زمین را، کی پیدا کرده آسمان را و زمین را، لیقولن الله، پس آنها میگویند به طور تأکید و به طور بیشک و شبهه که الله اینها را پیدا کرده. پس چرا نامشان کافر و مشرک بود؟ خاطر این که قسم دومی توحید که می آید آنها قبول نمی کردن. باری تعالی می فرماید قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. این آیات کریمه در سوره یونس آیات 31 هست. ترجمه و تفسیر آن را در قرآن ببینید که رب العالمین می فرماید ای پیغمبر ما، به ایشان بگو کی است که از آسمان به وسیله باران و از زمین به وسیله گیاهان و انواع درختان گوناگون به شما رزق و روزی می دهد؟ یا این که چی کسی است که مالک شنوایی و بینایی، یعنی آفریننده آنها است؟ و چی کسی است که از مرده زنده را بیرون می آورد و مرده را از زنده بیرون می آورد؟ یعنی از خاک مرده مایه حیات گیاهان و حیوانات را فراهم می فرماید و از نطفه ظاهرا مرده و با وجود زنده می آورد. پس باید فکر کند از شخص زنده و پرجوش و خروش جسم مرده و بی جان پدیدار گرداند کی هست؟ میگویند که رب العالمین تبارک و تعالی هست. و چی کسی تدبیری کاری این همه خلائق می سازد کی هست؟ خواهد آنها گفت الله هست کی روزی ده و چشم و گوش دهنده، زندگی و مرگ بخشنده و تدبیر امور همه خلایق در دست او هست. پس بگو چرا از خدا نمی ترسید تا ایمان بیاورید و به یکتایش اعتراف کنید و پیغمبرش را تصدیق نمایید؟
توحید ربوبیت را خداوند در قرآن به بسیار آیت‌های ذکر می‌کند، خاطر این که ای مردم ها شما به این نوع اعتراف دارید و میشناسید، پس به طور یکتا به صورت یکتایی خدا را عبادت کنید. نوع دومی توحید، توحید الوهیت است و آن هم توحیدی است که در آن در زمان قدیم و در حال حاضر اختلاف بسیار در داخلش است و آن توحیدی خداوندی متعال است که افعال و اعمال بندگان را بیان می کند، مانند دعا و نذر و قربانی برای معبودی بر حق کنید، سجده و رکوع برای معبودی بر حق کنید، نه بر مخلوقات. دعا و صدا برای معبود بر حق کنید، نه به مخلوقات. همچنین که همین توحید الوهیت معنای شهادت توحید می باشد که اشهد ان لا اله الا الله و امید و آرزو و ترس و وحشت و توکل و دوستی و میل و ترس و بیم و رجوع و انابت صرف از خداوند داشته باشید به طوری و سوره عبادت. و هر وقتی که نام توحید برده و یاد شد و یاد می شود در قرآن و در سنت، پس مراد همین توحید می باشد. توحید المرسلین همین توحید است، توحید الوهیت، و این ندای صدای پیامبران است. هر کدامی که از این عبادت‌های بالا که ذکر شده و یا غیره که از عبادت خدا هست در قرآن و حدیث آمده، باید صرف برای خدا انجام داده شود. همین طوری که زکات را صرف به نام خدا می دهید، صدقه خود را به نام خدا می دهید، حج خود را برای الله می کنید، برکت صرف از الله طلب کنید، دعا و صدا صرف برای خدا کنید، استغاثه و مدد طلبگار صرف از الله باشید. و در قرآن بر این نوع توحید دلائل زیاد آمده است و در سنت پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم زیاد دلائل آمده است. اگر ما فکر کنیم در آیاتای زیاد این نوع توحید را رب العالمین برای ما و شما نشان می‌دهد، چنان که گفته ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف عبادت تو را می‌کنیم ای پروردگار جهان، ای مهربان ذات، ای رحمتناک ذات. صرف از پیش تو مدد طلب میکنیم ای پروردگار عالم، ای مالک روزی قیامت. و نوع سوم توحید، توحید ذات و صفات و اسماء خداوند است. باید که مسلمان همین عقیده را داشته باشد که خداوند بی مثل هست، یک ذات مقدس است که مثل ندارد. هر چیز در این دنیا مثل دارد، چنان که فرموده و من کل شیء خلقنا زوجین لعلکم تذکرون. از هر چیز ما پیدا کرده ایم دو صنف، شاید که شما بدانید و به یاد شما شود که یکتایی صرف از خداوند است. هر چیزی در این دنیا مثل و مقارب
و نزدیک دارد. غیر خداوند نه مثل دارد، نه کسی با او مقارب میتواند شده، نه کسی نزدیک صفات او میتواند شده، و نه کسی هم هست که مثل صفات او یا نزدیک صفات او داشته باشد. توحید ذات یعنی خداوند یک ذات مقدسی هست که بی مثل و بی نیاز است. توحید اسماء او یعنی عقیده باید داشته باشی، در دل خود یقین داشته باشی که خداوند نامهای نیکی دارد که هیچ کسی حق این نامها را ندارد. العلی الاعلا خداوند است، العلی العظیم خداوند است، الحی القیوم خداوند است، رب العالمین الله الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ملک یوم الدین الخالق البارئ الله است. باید که یقین داشته باشی که صفتهای خداوند یک صفتهای بی نیاز و بی مثل است، صفتهایی هست که هیچ مشابهتی با صفتهای بنده ها ندارد. چنان باری تعالی فرموده در سورت اخلاص که ما و شما ای پدران ای مادران عزیز این سورت را از یاد داریم، مگر آیا به تفسیر آن فکر خود را فکر کرده ایم یا نه؟ قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ترجمه سوره اخلاص خلاصهش این می باشد: قل بگو ای پیغمبر ما هو الله احد، او الله معبودی بر حق است یکتا، آن معبودی بر حق بی نیاز است. احد الله الصمد، الله معبودی بر حق صمد هست. یک معنای صمد این می باشد که همه عالم به او نیازمند هستند و او به هیچ چیزی محتاج نیست. صمد معنایش این می باشد که او یک مقدس ذاتی هست که کامل صفات، کامل با قدرت و علم و عزت و حکمت و رحمت است. لم یلد، نه کسی فرزند او و نه او فرزند کسی است. لم یلد منه شیء ولم یولد هو من شیء، یعنی کسی فرزند او نیست و نه او فرزند کسی است. ولم یکن له کفوا احد، و برای او هیچ مثل و همتایی نیست. و همچنین خداوند می فرماید ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. این آیت کریمه چنان که در سوره اعراف آیت 180 آمده، رب العالمین می فرماید برای الله معبودی بر حق بهترین نامهایی است، پس به آن نامها از او بخواهید. فادعوه بها، پس به آن نامها از او بخواهید و دعا نمایید و ذکرش را کنید و با آن او را به یاد آورید، به آن نامها او را به یاد آورید. و نامهایی را که مردم منحرف از حق برای بتهای خود از نامهای خدا می سازد ترک کنید. آن مردم منحرف و گمراه در آخرت به جزای آنچه می کردند
میرساند و میرسند. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. ای پسران دختران عزیز، باید بدانید که خداوند نامهای بی مثل دارد، پس او را یاد کنید، او را صدا کنید. چرا می روین پیش مخلوق، پیش یک انسان که آن مثل تو یک وقت محتاج بود در شکم مادر، در رحم مادر؟ چرا می روید پیش یک انسانی که او محتاج به نان و آب هست؟ بلکه چرا می روید پیش ملائک که آن محتاج نان و آب هم نیست، لکن زندگی آنها به دست رب العالمین هست؟ پس تو هم صدا کن، بخوا، طلب کن از آن ذات مقدسی که بی نیاز و بی مثل است، کریم و رحمان است. چرا کریم و رحمان؟ ارحم الراحمین، غفور الرحیم. او را میمانی، میروی پیش یک بنده صدا میکنی که ای بنده، تو هم یک کاری با خدا میتوانی که کنید. ایا نمیدانی که آن بنده وقتی مشکل سرش می آمد کی را صدا می کرد؟ از کی می خواست؟ آدم علیه السلام وقتی که توبه می کشید کی را صدا کرد؟ یا ربنا گفتند. نوح علیه السلام وقتی که مشکل سرش آمد، قومش آن را به جهت هلاکت قریب بود که برساند، چی گفت؟ ربی لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا. انبیا همه از پیش خدا می تلبیدن، پس تو چرا از پیش لا یزال نمی تلبی؟ پس تو چرا از پیش کسی که محتاج هیچ چیزی نیست نمی تلبی؟ می روی پیش کسی که اون یک وقت محتاج بود. پس حالا که مردن، به عمل خود مقرون است، به عمل خود منصرف است، تو چی از آن می طلبی؟ اگر نیک باشد در جنت و بهشت شاد است، از تو خبر ندارد. اگر آدمی بد باشد در دوزخ به عالم برزخ مصروف هست، از حال خود وینا و صدا دارد، به تو چی شاید برساند؟ ای برادری، خواهری مسلمان، رب العالمین نامهای مقدسی داره. این طور نیست که این نامها را من یا تو یا فلان سر خدا مانده باشی، بلکه این نامهای خدا خود خداوند برای ما و شما نشان داده. اما معبودهای باطلی که در دنیا هست، آن نامهایشان را کی ماندند؟ کی گفتند که فلانی ولی یک کار هم با خدا میتواند کند؟ مردم ها گفتند، شیطان ها گفتند. خاطری همین رب العالمین فرموده این هی الا اسماء سمیتموها انتم و آباؤکم. این معبودات باطل که شما عبادت آنها را با خدا می کنید، نامهایی هستند که شما سرشان این نامها را مانده اید، یا پدران شما این نامها را سرشان مانده. این هی الا اسماء سمیتموها انتم و آباؤکم ما انزل الله بها من سلطان. هیچ کدام دلیل و دلائل از طرف الله نازل نشده به بابت اینها که شما از پیششان طلب می کنید یا می خواهید یا به واسطه آنها، بلکه رب العالمین فرمود در قرآن و من اضل ممن یدعو من دون الله من لا یستجیب له الی یوم القیامه. کی هست گمراه تر از آن کسی که آن از غیر از الله طلب می کند و صدا می کند و می خواهد، از کسی که من لا یستجیب له الی یوم القیامه،
هرگیز صدا جوابش را نمیتواند داده تا روزی قیامت. و هم عن دعائهم غافلون، حال هم این هست که آنهایی که آنها از پیششان میطلبند آنها به غفلت هست از طلبهای این مردمهای دنیا. و اذا حشر الناس، وقتی که روزی محشر شد مردمان را رب العالمین حشر کرد و یک جای کرد، کانوا بعبادتهم کافرین، آنها میگویند که ای خدا، ای رب العالمین، ما به عبادت اینها مقتنع نیستیم، اینها از پیش خودشان مایان را شریک با تو انداخته بود و شریک با تو جور کرده بود از جعلی های عقل خود، از خواهشات نفس خود. ای پسر و دختر مهربان، رب العالمین میگوید لیس کمثله شیء وهو السمیع البصیر. تو عبادت فاطر السماوات والارض را میکنید، تو عبادت یک ذات مقدس را میکنید، چنان که در سوره شورا آیت 11 آمده فاطر السماوات والارض، پیدایش کننده آسمان ها و زمین هست. جعل لكم من انفسكم ازواجا، جور کرده برای شما از نفسهای شما اصناف، یعنی نوع و نوع، دوتا و سیتا و چارتا، لتسکنوا الیها. باز گفتن لیس کمثله شیء وهو السمیع البصیر، هیچ چیزی مثل و مانند ذات خداوند نیست و او مقدس ذاتی است، شنوا و بینا است، میشنود و میبیند. پس توحید بر 3 قسم بیان شد. دلیل این 3 قسم چی می باشد؟ در قرآن کریم در اولین سورت آمده، در آیتهای مختلف آمده، در آخرین سورت آمده. در اولین سورت رب العالمین می فرماید الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. حمد و ثنا و صفت بر آن ذات مقدس است که آن معبودی بر حق است، الله. این توحید الوهیت است. الحمد این توحید الوهیت است. رب العالمین این توحید ربوبیت است. الرحمن الرحیم مالک یا ملک یوم الدین این توحید اسما و صفات است که دلالت به این میکند که ذات مقدسی معبودی بر حق یک ذاتی هست که بسیار مهربان است و بسیار بخشیده و رحمناک هست سر بنده های خود، و مالکی روزی قیامت هست و ملکی حاکمی روزی قیامت است. ایاک نعبد باز هم توحید الوهیت است. پس 3 انواع توحید در این آیت های کریمه سوره فاتحه بیانش شد. همچنین رب العالمین در قرآن گفته فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سمیا. پس عبادتی آن ذات مقدس را کن که آن معبودی بر حق است. این توحید الوهیت و عبادت. واصطبر لعبادته، صبر کن سر این عبادت یکتایی که تو داری با خداوند متعال. هل تعلم له سمیا، آیا تو میدانی که مثل او کسی باشد به نامهایش؟ جواب نمیدانیم. وقتی که نمیدانیم
و پیغمبرها گفتند برای مردم که مثل او مقدس ذاتی نیست، مثل او مقدس اسما و نامهای نیست در دنیا و مثل او مقدس صفات کسی ندارد، نه در دنیا و نه در آخرت. پس در این توحید خود را محکم کن، در این توحید خود را ثابت کن، در این توحید همیشه مثل که در نماز میگویید ایاک نعبد و ایاک نستعین ثابت باش. هر چیزی که نامی آن عبادت هست آن را باید محکم کنید، آن را باید بگیرید، قبول کنید در دلهای خود. عبادتهای دل، عبادتهایی که در نفس انسان هست مثل محبت، خوشی و دوستی، توکل، انابت، رغبت، علم، یقین، اینها را برای الله انجام دهید. عبادتهای قولی مثل لا اله الا الله، سبحان الله، الحمد لله، الله اکبر، صرف برای الله یاد کنید و ذکر کنید و طلب کنید. عبادتهای بدنی مثل نماز و رکوع و سجده و روزه و حج صرف برای الله کنید. عبادتهای مالی خود را مثل صدقات و زکوات و خیرات آنها را صرف به نام الله انجام دهید. پس ضد توحید، نقطه مقابل توحید چی است؟ این مسئله را ان شاء الله با شما در یک شنبه آینده به همین وقت ان شاء الله با هم جستجو میکنیم. از الله تمنا داریم که توحید انبیا و مرسلین و پیغمبرها را در دل ما و شما زیاد کند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.